از روز عید قربان تا روز عید قدیر در واقع یک مقطعی است متصل و مرتبط با مسئله امامت. از اون وقتی که خدای متعال یاد می‌فرماید در قرآن و اذ ابتلی ابراهیم ربه بکلمات فاتمهن قال انی جاعلک للناس اماما. ابراهیم از طرف پروردگار منسوب شد به امامت. چرا؟ چون از عهده این امتحانهای دشوار برآمد. مبدأ این رو می شود روز عید قربان به حساب آورد تا روز عید قدیر که روز امامت امیرالمؤمنین علی ابن ابی طالب علیه آلاف التحیة و الثنا است. این هم به دنباله امتحانات سخت بود. امیرالمؤمنین طول حیات مبارکش رو با امتحانهایی که از اون سرفراز بیرون آمده است گذرانده. لذا دلها متوجه شده است به اینکه بین عید قربان و عید قدیر یک ارتباط است. بعضی هم این رو دهه امامت نامیده اند و نام مناسبی است.